هارپر دختری جوان بود که همیشه سینگل مونده بود و به تازگی با پیشنهاد دوستاش با فرانک از طریق اینترنت آشنا شده بود. بعد از 2 ماه چت کردن تصمیم گرفت بره و فرانک رو حضوری ببینه. فرانک توی یه شهر اطراف لندن زندگی میکرد. زیر بارون شروع به رانندگی کرد و فکرش حسابی درگیر بود. چرا فرانک هیچ وقت تماس تصویری رو قبول نکرده بود؟ چرا همیشه درباره شهرش مبهم حرف میزد؟ حین رانندگی بود که پیام فرانک رو دید. عزیزم، بی‌صبرانه منتظرم. هارپر لحظه‌ای نگاهش رو از جاده گرفت و با پیام فرانک لبخندی به لبش اومد. تابلوی ورود به شهر رو دید و نفسش آرومتر شد. بعد از ساعت‌ها رانندگی زیر بارون، این یعنی بالاخره به مقصد نزدیک می‌شد. بارون هنوز روی سقف ماشین می‌کوبید. پمپ بنزین کوچیکی کنار جاده دید و آروم همونجا نگه داشت و ایستاد تا بنزین بزنه و بعد سری به سرویس بهداشتی بزنه. نور سرد مهتابی پمپ بنزین روی زمین خیس می‌لرزید. بعد از اون از سرویس بیرون اومد تا سوار ماشینش بشه، اما ایستاد. ماشینش اونجا نبود. زیر لب گفت ماشینم کجاست؟ همینجا بود. بارون شدت گرفته بود و سکوت پمپ بنزین مثل پاسخی بود که نمیخواست بشنوه. هارپر با اضطراب به سمت کارگر پمپ بنزین رفت و ماجرا رو توضیح داد. از ماشینش پرسید از اینکه چطور ممکنه ناپدید شده باشه، اما کارگر فقط با تعجب نگاش کرد و گفت هیچ کس چیزی ندیده. انگار ماشینش توی یه سکوت بارونی اون شب بی صدا محو شده بود. کنار جاده درمونده قدم برمی داشت. همه چیزش، پولش، موبایل و حتی آدرس فرانک توی همون ماشین جا مونده بود که حالا دیگه دستش به اون نمی رسید. فقط یه چتر کهنه براش مونده بود. کارگر پمپ بنزین بهش گفته بود اینجا نزدیکا یه هتل قدیمیه، خلوت و ارزونه. اگه جایی نداری میتونی امشب رو اونجا بگذرونی. با قدمای مردد جلوی هتل ایستاد. ساختمون خاموش و نیمه متروکی که انگار سالهاست کسی سراغش نرفته. دلش آشوب بود، اما چاره‌ای نداشت. نفس عمیقی کشید و چترش رو جمع کرد و با ناامیدی آروم وارد شد. منشی هتل رنگ پریده و آروم پشت میز نشسته بود. هارپر برای یه لحظه خیال کرد چشمای زن سیاه شد، مثل سایه‌ای گذرا. اما وقتی دوباره نگاه کرد همه چی عادی بود. انگار فقط ذهنش با اون بازی کرده بود. هارپر کلید اتاق 302 رو گرفت و به سمت راه پله‌های باریک رفت. طبقه دوم توی یه سکوت سنگین فرو رفته بود. راه رو طولانی و چراغا کم نور و هوا بوی کهنگی میداد. با هر قدم صدای کفشش توی فضای خالی میپیچید و حس میکرد یه چیزی توی این ساختمون بیش از حد ساکته. هارپر با لرز وارد اتاق شد. بوی نم و کهنگی توی هوا پیچیده بود. وسایل قدیمی اتاق حالت چندشاوری داشت. انگار سالهاست کسی لمسشون نکرده بود. همونجا فهمید این شب قرار نیست راحت بگذره. روی تخت نشسته بود که یهویی چشمش به دفترچه افتاد. گوشه اون از زیر بالیش بیرون زده بود. انگار کسی عجله پنهانش کرده باشه و قلبش حسابی تند زد. اتاق ساکت بود، اما حس می‌کرد این دفترچه تنها چیزی نیست که توی تاریکی انتظارشو میکشه. دفترچه رو بیرون کشید.
جلدش کهنه و لبه هاش ساییده بودن. با تردید اونا ورق زد و همون صفحه اول کافی بود تا نفسش توی سینه حبس بشه. نوشته های عجولانی و پر از اضطراب. انگار صاحبش توی آخرین لحظه چیزی رو هشدار داده بود. یادداشت اول با خطی لرزان نوشته شده بود: من قربانی بودم. این یه تله است. اگه صدایی شنیدی توجه نکن. اگه کسی در زد باز نکن، حتی اگه صداش آشنا بود. هارپر حس کرد خون توی رگاش یخ زده. یهو در اتاق رو زدن. ضربه کوتاه و محکم که سکوت رو شکافت. هارپر از جا پرید و قلبش تند کوبید. یادداشت هنوز توی دستش میلرزید. صدایی آروم از پشت در اومد: هارپر عزیزم، منم فرانک، اومدم دنبالت، در رو باز کن. هارپر خشکش زد. فرانک اینجا توی این هتل متروک، اونم نیمه شب، هیچ منطقی نداشت. یادداشت توی ذهنش تکرار شد: اگه کسی در زد باز نکن، حتی اگه صدا آشنا بود. صدا دوباره اومد. این بار نزدیکتر بود. باز کن، در رو باز کن. ببین من ماشین تو برات آوردم. از پنجره نگاه کن. هارپر مردد از جا بلند شد و آروم به سمت پنجره رفت. هر قدمش با تپش قلبش هماهنگ بود. پرده رو گرفت، اما یه لحظه مکث کرد. انگار میترسید حقیقت پشت شیشه رو ببینه. آره، درست میدید. ماشینش همون بیرون بود. زیر نور کمجون چراغ دقیقاً همون رنگ و همون خط و خشا. اما دیدنش نه آرامش آورد نه اطمینان. فقط ترسی عمیق‌تر توی دلش نشست. هیچی منطقی نبود. اگه ماشین اینجاست پس کی اون آورده؟ فرانک چطور نیمه شب سر از این هتل در آورده؟ ترس با هر سوال توی دلش عمیق‌تر می شد. هارپر تصمیمشو گرفته بود. نفسشو آروم بیرون داد و از چارچوب پنجره بالا رفت. از پنجره آویزون شد و خودشو رها کرد. سقوطش سخت بود. با ضربه‌ای سنگین به زمین افتاد و برای چند لحظه نفسش بند اومد. هارپر لنگان لنگان خودشو به ماشین رسوند و در رو کشید و سوار شد. با دستای لرزون موتور رو روشن کرد. بدون مکث پا روی پدال گذاشت و با سرعت از اونجا دور شد. هنوز زیاد دور نشده بود که سایه‌ای بزرگ درست وسط جاده ظاهر شد. با همون صدای آشنای فرانک اما وهم‌آلود گفت: عزیزم، من منتظرم. کجا داری میری؟ سایه به سمتش خیز برداشت و چشمای گداختش مثل دو شعله زنده در تاریکی میسوختن. هارپر وحشت و کنار زد و نفس عمیقی کشید و نگاهش رو به سایه دوخت. هرچی بود تصمیم داشت از اون بگذره و به راه خودش ادامه بده. پدال رو تا ته فشار داد. ماشین از دل سایه رد شد و اون موجود با انفجاری بی صدا به دودی سیاه پاشید و ناپدید شد. جاده خالی بود، اما ضربان قلب هارپر هنوز میتاخت. مستقیم به سمت نور پمپ بنزین رانندگی کرد. اونجا کارگر پمپ بنزین همونجا ایستاده بود و چشماش سیاه و خالی، درست مثل سایه فرانک، بی حرکت، انگار از قبل منتظر رسیدن هارپر بوده. هارپر بدون لحظه مکث پا روی گاز نگه داشت و ماشین با شتاب از دل اون سایه شوم گذشت و موجود تاریک مثل غباری سیاه و در هوا پاشید و ناپدید شد. هارپر خسته و درد کشیده فرمون و محکم گرفت و از شهر دور شد. بارون دوباره شروع به باریدن کرد.
همون بارون سنگین و سردی که از اول شب همراهش بود. قطره ها روی شیشه میکوبیدن، اما هیچ چیز نمیتونست صدای تپش قلب هارپر رو خاموش کنه.